سلام من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. از اونجایی که ما مدت هاست مونولوگ ابتدای برنامه رو با موضوعات سیاسی شروع کردیم، این هفته میخوام استارت کار رو با بررسی یک موضوع اجتماعی بزنیم. اعتیاد واقعا چیز بدیه، به خصوص از نوع سیخ و سنگیش. نشستن بیش از حد پای بساط منقل و وافور و ترکیب کردن مواد صنعتی و سنتی میتونه مغز شما رو جوری از کار بندازه که همه رو مثل خودتون معتاد ببینید. حسین شریعت مداری ضمن مقایسه زنان بی‌حجاب با معتادان و توزیع کنندگان مواد مخدر. خب با این حساب و با توجه به فیلم و عکس هایی که این روزا ما از خیابونا و اماکن عمومی ایران میبینیم، اونجا دیگه اسمش کشور نیست، شیر کشخونه است، پر از معتادای بی‌حجاب. البته با کمی اراده و تلاش هر اعتیادی رو میشه ترک کرد، به جز اعتیاد به فرو کردن سر در ما تحت مردم. حسین شریعت مداری، نامی آشنا در عرصه روزنامه‌نگاری و تحلیلگری مسائل سیاسی. او در ساحت خبر هم صاحب سبک است و هم صاحب نام. صاحب سبک؟ اسم سبکش هم هست دهان باز تنگه بسته. یعنی هر اتفاقی در جهان بیفته، مثلا بایدن بگوزه بندازی گردن رئیسی، ایشون به عنوان خبرنگار صاحب سبک دهنشو باز میکنه، یه مقاله مینویسه که ما باید تنگه هرمز رو ببندیم. رسانه‌های خارجی او را به عنوان تأثیرگذارترین تفسیرگر ایرانی معرفی کردند. کدوم رسانه خارجی؟ العالم و جام جم و پرس تیوی و بقیه تخم و ترکه‌های برون مرزه صدا و سیما رو میگید دیگه. چون من بعید میدونم امثال مثلا نیویورک تایمز و CNN اصلا بدونن همچین موجوداتی وجود خارجی دارن. با استفاده از فناوری و تجهیزات پیشرفته فرد شناسایی میشه و بعد از اون فرد با مدارک معرفی میشه به دستگاه قضایی تا به موضوعش رسیدگی بکنن. حالا ما میپذیریم شما شاشه شترخوران پراید فروش کرونا یابساز فناوری و تجهیزات پیشرفته دارید، باش قبول. ولی اینکه تجهیزات فوق پیشرفتتون رو به جای مبارزه با جرم و جنایت در راستای اهداف عقب مونده‌تون به کار گرفتید، دقیقاً مثل اینه که ناسا تلسکوپ جیمز وب رو به جای اینکه بفرسته فضا، ببره رو پشت بوم خونه تا اتاق خواب دختر همسایه رو دید بزنه. اجتماعات مردمی دفاع از حریم خانواده و عفاف و حجاب در شهرهای مختلف کشورمان همچون اصفهان، بیرجند، لرستان و بجنورد برگزار شد. 44 ساله با 4 تا زن گرفتن و 10 تا سیغه کردن حریم خانواده رو تبدیل کردید به حریم سلطان. بعد حالا نگران 4 تا تارمو شدید؟ یه تاج بندگیه. من این چادر رو هدیه از حضرت زهرا دارم. حالا تاج بندگی یا عمامه بردگی ما کاری نداریم، هر چی هست. چرا به جای اینکه بذاری رو سر خودت داری فروش میکنی تو چش بقیه؟ دغدغه اون خانم ها رو داریم که شاید ندونسته دارن یک حرکتی رو انجام میدن که به ضررشونه قطعا. تویی که حق طلاق تو ازت گرفتن، حق حضانت فرزند رو ازت گرفتن، حق خروج از کشور رو ازت گرفتن، حق ورزشگاه رفتن و خوندن و موتور سواری رو هم گرفتن و بازم احساس ضرر بهت دست نداده، انتظار داری بقیه به خاطر نپوشیدن روسری احساس ضرر بکنن؟ بی‌حجابی کاملا معلومه که یه برنامه‌ای هست، یه سناریویی هست که دشمن الان برای ما چیده. حالا اون فاتی کماندوها رو میگیم حداقل در جنسیت با بقیه زنها نقطه اشتراک دارن. تو یه نره خر چی میگی اون وسط؟ خواهران، دختران بی‌حجاب، وجودتون و عقربه باطنتون رو به طرف
زنان اسرائیل و امریکا و انگلیس و اروپا جهت دادند. خب هر کسی عقربه وجودش میره سمت جایی که به افکارش نزدیکه. عقربه وجود یکی مثل اونا میره سمت آمریکا و انگلیس و بقیه کشورهای دموکراتیک. عقربه وجود یکی مثل شما میره سمت طالبان و داعش و بقیه حکومت‌های تخماتیک. شما 20 ساله، 10 ساله، 4 ساله بی‌حجابین. الان مثلا عقربه وجود یکی مثل این قاطی کرده رفته توی مجلس دیگه اصلا، وگرنه هیچ دلیلی وجود نداره یکی پای سخنرانی در مورد حجاب اشک بریزه. چیز گریه‌داری هست بگو ما هم گریه کنیم. خب عقربه درونتون رو جهت بدید به طرف البنین. جهت بدین به طرف تعارف نکن، سرفه خلدار که کردی دماغت هم بگیر همون بالا بمال به عمامت، قشنگ راه نفست باز شه. جهت بدین به طرف حضرت رباب. ای بابا هی میگه بدین سمت این بدین سمت اون، بالا دیش ماهواره رو بذاری بالا پشت بوم نهایتا 3 تا جهتو میگیره، بقیه رو برفک نشون میده. چند سال بی‌حجاب گشتین و جوونا و مردا شما رو دیدن به گناه افتادن. یعنی یه زن تو اون خراب شده باید کل زندگیشو با کمر آقایون تنظیم کنه؟ قبل ازدواج حواسش باشه کسی رو تو خیابون تحریک نکنه، بعد ازدواج هم باید حواسش باشه شوهرشو 24 ساعته توی خونه تحریک بکنه. شما خواهران ما هستید، برای ما خیلی محترم. والا توی برره هم با اون همه حماقت و رسوم ابلهانه رسم نداشتن واسه نشون دادن احترام سطل ماست بکوبن تو سر کسی. زحمت بکشید حجابتون رو رعایت کنید بعد تشریف ببرید داخل. زحمت بکشید حجابتون رو رعایت کنید بعد خارج. کلا نه. بفرمایید گیر. لطفاً زحمت حجابتون رو رعایت کنید. لطفاً رعایت کنید. آقا ببخشید خانم. یه لحظه اندازه. لطفاً شالتو بپوشید. معذرت میخوام. خواهرای بی‌حجاب همین توی مترو هولتون نمیدیم روی ریل تا قطار از روتون رد شه، یعنی شما برای ما خیلی محترمید. نمایندگان مجلس در جلسه علنی امروز به کلیات لایحه پیشگیری از آسیب دیدگی زنان و ارتقاء امنیت اونها رأی مثبت دادند. خب خانمای عزیز، اگر تا قبل از تصویب این طرح توی کیفتون شوکر و اسپری فلفل میذاشتید، از امروز یه هفتیر پرم بذارید کنار اون دوتا، چون تجربه نشون داده اینا روی حمایت از هر چی که تأکید کنن یعنی قرار اون چیز بره به سمت نابودی. بعد اینا نامه میزنن آژانس بین‌المللی انرژی اتمی که برنامه هسته‌ای ما صلح‌آمیزه. الدنگو شما تسبیحی که همه واسه ذکر خدا ازش استفاده میکنن و واسه زدن بندگان خدا به کار میگیری. پیرمردی تو فرودگاه یه تسبیح تربت، واژه برچی با تسبیح پلاستیکی ذکر میگن، تسبیح تربت بگیرین ذکر. ما یه ساده تسبیح تربت گرفتیم گفتم آره ثوابش بیشتره. پلیس بغداد از این مواد مخدر کشف کرد. یعنی ببینید اون یارو عجب کار کشته‌ای بوده که تونسته تک و تنها از آخوند جماعتی که 44 ساله دارن از 80 میلیون آدم سوء استفاده میکنن سوء استفاده کنه. توجیه رسانه حکومتی برای عدم تبعیت چهره‌های مطرح سینما از حجاب اجباری. شرعاً حجاب بر زنان سالخورده که زنانگی خود را نیز از دست دادن واجب نیست. دیگه تو مملکتی که قدرت و قانون افتاده دست یه عده از مردان سالخورده که کنترل ادرارشون هم دست خودشون نیست، طبیعتاً تطایون ریایی و گلاب آدینه میشن زنان سالخورده که زنانگیشون از دست دادن. یعنی در یه موردم که استثناء قائل شدن و به یه عده از خانم‌ها آزادی پوشش دادن واسه تحقیر کردنشون بوده، اگه نه که اینا سر مجسمه‌ام روسری میکنن. عیسی حسنی معاون پیشگیری از وقوع جرم دادگستری استان کهکولیه و بویراحمد از دستور توقف هر گونه پیکرتراشی، فروش و عرضه شیرهای سنگی برای نصب روی سنگ قبر اموات در این استان خبر داد. یعنی تنها حکومت دیکتاتوری که کار کشتگیش نه تنها زن و مرد بلکه مرده و زنده هم نمیشناسه اینان. ملت ها زندن، اختیار این که هر لباسی خواستن بکنن تنشون رو ندارن. بعد از مرگم اختیار این که هر خاکی خواستن بریزن سرشون رو ندارن.
استاد حوزه علمیه. جاسوسان اسرائیل جای مهر بر پیشانی دارند و بیت المال را غارت می‌کنند. حالا جالبیش اینجاست که جاسوس اسرائیل هستن ولی همزمان با حفظ سمت مال چین و روسیه هم هستن. بلومبرگ گزارش داده جمهوری اسلامی به چین بیشتر از روسیه تخفیف نفتی میده. تخفیفو کسی میده که مال خودش باشه، نه مال مردم. به این میگن تاراج اموال عمومی، نه تخفیف نفتی. تدریس زبانهای چینی و عربی در دبیرستان‌ها از سال تحصیلی آینده. پس روسی چی؟ الان بابا پوتین یکم دستش بنده اوکراین هیچی بهتون نمیگه ها. سرش خلوت بشه یهو دیدین مجبورتون کرد زبان مادریتون هم تغییر بدید به روسی. اون وقت دیگه توی دانشگاهاتون به جای وصایای امام باید نصایح پوتین رو درس بدید. ما معتقد نیستیم مثل آقای دکتر که زبان انگلیسی زبان علمی دنیاست. کی گفته؟ اگه تقریبا از همه کشورهای جهان صرف نظر کنیم تقریبا میشه گفت هیچکی نگفته. ولی خب متاسفانه فعلا حتی روی در توالت‌های بین راهی قم کاشون هم نوشته WC. این یعنی زبان انگلیسی نباشه واسه اجابت مزاج هم به مشکل میخورید. از اول انقلاب تا به الان اکثر جاسوسی‌هایی که در کشور ما شده از ناحیه انگلیسی زبان است. نه از جانب ژاپن، نه از جانب حتی آلمان، نه از جانب چین، نه از جانب روسیه، نه از جانب کشورهای عربی. خب اسکل، به همین یه دلیل احمقانه خودت هم که شده باید پاشید برید انگلیسی یاد بگیرید که حداقل اگر جاسوسا رو دستگیر کردید بفهمید طرف چی میگه، تخلیه اطلاعاتیش کنید. جمعیت دانشجویی در آمریکا و در کانادا و در که مستعمره آمریکاست. کانادا مستعمره آمریکاست؟ لعنتی با زبان انگلیسی مشکل داری؟ تاریخ و جغرافیا چه بدی در حقت کردن که تا حالا سمتشون نرفتی؟ دانشجوی ما خیلی کم از کسی که مثلا بگه مثلا بونژور موسیو فرانسوی حرف بزنه یا مثلا بگه ویگه هستینن ایزگه هتینن زرگوت آلمانی حرف بزنه، میبینی اکثر انگلیسی حرف میزنه یا ترکی. اگه رفتی نشستی پای گوگل ترنسلیت 4 تا جمله خارجی حفظ کردی که خب هیچ کار خاصی نکردی. اما اگه واقعا به چند زبان زنده دنیا مسلطی و همچنان انقدر زبون نفهمین دیگه خیلی کار سختیه. اصل علم و صنعت تو آلمان شرقی و غربی، چرا ما یاد نگیریم؟ اصل تفکر الکترونیکی و دقت‌های الکترونیکی تو ژاپنه، چرا ما ژاپنی یاد نگیریم؟ حالا چه گیری دادی به آلمان و ژاپن؟ شما آخوندا بهتره واسه آینده‌تون اسپانیایی یاد بگیرید چون زبان رسمی ونزوئلاست. نتایج نظرسنجی مؤسسه الب از بی‌اعتمادی 71% فرانسوی‌ها به امانوئل مکرون رئیس جمهور فرانسه حکایت دارد. ولی میزان اطمینان مردم ایران به رئیس جمهورشون روز به روز داره بیشتر میشه. الان دیگه تقریبا همه کشور اطمینان دارن که اینم یه خریه مثل قبلی‌ها و یقینا هیچ غلطی نمیتونه بکنه. افزایش محبوبیت ولادیمیر پوتین در آمریکا و کاهش محبوبیت بایدن. خود روسا دارن تو کشورشون کم کم شعار نه این وراف نه اون وراف اف تو پوتین و مدودوف میدن. بعد شما میگید تو آمریکا محبوب شده؟ ترامپ به شبکه تلویزیونی فاکس نیوز گفته وحشتناکه که بگم ما کشوری رو به افول هستیم و آمریکا در حال شکسته. الان ترامپ قمارباز شد ترامپ راستگو؟ پس حالا که نظرات منفیش در مورد سیاست خارجی آمریکا رو تیتر میکنید، نظراتش در مورد آشپزی و پختن کتلت رو هم پخش کنین. خب به هر حال این بابا صاحب نظره. یه زمان یه توییت میزد 5 تومن میرفت رو دلار. خبرگزاری تصنیم به نقل از روابط عمومی سپاه القدیر یزد اعلام کرده که چند نفر از عوامل اصلی التهاب آفرین در بازار ارز که نقش موثری در تعیین نرخ موسوم به دلار تلگرامی داشتن با دستور مقام قضایی دستگیر شدند. دلار تلگرامی؟ اینکه تلگرام بعد از سالها فیلترینگ هنوز میتونه دلار رو ببره بالا، ولی اون همه سروش و بله و روبیکا و آیگپ و خزعبلات دیگه ای که ساختین هیچ غلطی نمیتونن بکنن، نشون میده علاوه بر اقتصادتون پیام رسانهای داخلیتون هم ریدن. پایان سلطه دلار در مبادلات اقتصادی و تجاری جهان شتاب گرفته است. ولی متاسفانه شما یه جوری تر زدید به ارزش پول ملی که اگر حتی یک روز سلطه دلار آمریکا و پوند انگلیس و یوروی اروپا تموم بشه و یوان چین بر تخت سلطنت بشینه، باز هم ریال نهایتاً بتونه تو حیات با پرپکان خاک بازی کنه. پیشنهاد من با یک نرم افزار جهانی است تحت عنوان پایتون.
همکلاسی‌های قدیمی دور هم جمع شدن، اسمش هم گذاشتن نشست با جمعی از دانشمندان 1% برتر جهان. یعنی نه تنها دانشمندان بلکه جزو 1% برتر دنیا هم هستن، ولی نمیدونن پایتون زبان برنامه نویسیه که 30 سال کل دنیا داره ازش استفاده میکنه. پایتون کارهای مختلفی انجام میده. در حوزه پزشکی متحول میکنه، 4 سال آینده رو پیش بینی میکنه که چه سرطانی در واقع طرف داره. بله، اینا الان هم دارن با همین پایتون مملکت رو اداره میکنن دیگه. البته با یه ورژن خیلی قدیمی پایتون به اسم لا پایتون که با اون الان 44 سال مدیریت کشور رو بر عهده گرفتن. چگونه میتونیم شبکه عصبی یا هوش مصنوعی که در بدن ما وجود داره هر نقطه‌ای از اعضای بدن ما تیغ بزنیم کاملا بقیه جاها خودشون نشون میدن. حالا شاید در بدن شماها چون چیزی به اسم مغز وجود نداشته هوش مصنوعی کار گذاشته باشن، ولی بقیه انسان‌ها که مغز تو کلشون هست هوش طبیعی دارن. عوارض واکسن مدرنا حالا صدای سناتورهای آمریکایی رو هم در آورده. عوارضی که باعث التهاب ماهیچه‌ها در قلب بعضی از دریافت کنندگان این واکسن شده. بله، واکسن فقط برکت. بی عوارض‌ترین واکسن تاریخ و در عین حال بی‌خاصیت‌ترین. چون اصلا زدن و نزدنش فرقی نداره. یعنی یه واکسنی ساخته بودن که ویروس‌ها ریده بودن تو خودشون. منتها خنده. کلاً از وقتی مخبر سگ‌پز با دیگ و دمپایی اولین واکسن کثیف جهان رو به سبک کله‌پزی تولید کرد، فایزر و مدرنا ضربه فنی شدن رفت. در هیئت دولت قبل از این حادثه من گزارش دادم، گفتم آقای دکتر رئیسی یه دستور شما داده بودید. خب خدا رو شکر جلسه‌شون صبح جمعه برگزار نشده بود. اگه نه این میخواست آب صابون بیاره همونجا وسط جلسه غسل جنابتش هم بکنه. نه جدی میگم، چرا میخندی؟ خنده نداره که. خنده‌دار فقط برنامه‌های کمدی ارزشی صدا و سیما. برخی جانداران در جنگل ها اگرچه به شدت کارهای دیگران را تقلید تقلیدین کورکورانه فرام BBC، اما میمون هم نیست. نام این موجود را گذاشته محققین say to him برنده. برانداز. موجوداتی که در ویدیوی قبل دیدید ارزشی نام داشتند. این انگل‌های راندخوار که از پول نفت مردم تغذیه می‌کنند عموماً در پایگاه‌های بسیج یافت شده و به دو گونه نر و ماده تقسیم می‌گردند که در چیزمیز امشب تفکرات برخی از آنها را بررسی می‌کنیم. عزیزانم، همونطور که میدونید نگاه غرب به زن یک نگاه کاملا ابزاریه، در حالی که در دیدگاه متعالی ما زن مثل کنترل تلویزیون میمونه. گاهی باید بزنی تو سرش تا کار کنه. برخلاف نگاه امپریالیسم که زن رو یک کالای کم اهمیت میبینه، از نگاه ما زن مثل آیفون 13 پرو مکس 1 ترابایت با ارزشه. هر دو به پوشش مناسب نیاز دارن تا ضربه‌ای بهشون وارد نشه. زن رو تبدیل به برده جنسی خودش کرده، در حالی که ما معتقدیم زن مثل باغ هندونه است، باید شبانه روز آبیاریش کرد تا محصول بیشتری بده. غرب زن رو تک و تنها و بیکس و کار میخواد، اما زن در فرهنگ ما مثل تایر ماشینه. حداقل 4 تا ازش لازمه تا مرد بتونه در جاده زندگی حرکت کنه. زن پیتزا نیست که بیرونیش بهتر باشه. زن قرمه سبزیه، خونگیش یه چیز دیگه هست.
عزیزانم تا حالا دیدید کسی به سیم لخت دست بزنه؟ اما سیم روکشدار رو همه نه ببخشید این مثالم درست نبود. شمایی که پرده های حیا رو دریدید و با صدای بلند میخندید، در یک ظرف آجیل پسته های خندان شکار میشوند، اما این فندق های بیمغز هستند که دست نخورده میمانند. شکو خانم هنوز داری میخندی که؟ بیا پای تخته ببینم. وطنم ای شکوه پاورجان، چیز میزا سینا جان سلام. چی شد؟ ای بابا حواس منو پرت نکن دیگه. من دارم اصلا شما چه جوری دیدین من دارم دعا میکنم؟ دعا داری میکنی؟ داشتم میکردم دیگه، نذاشتین دیگه. چه ربطی داخل این وسط برنامه؟ یعنی چی اول برنامه سلام؟ شما نباید نگاه کنی. شما نباید نگاه کنی. شما اصلا نباید نگاه میکردین. چه جوری دیده شد؟ مشخص بود. اینجا نشستم ببین این همه دوربین، همه آدم، همه دیدن. نه بابا چرت و پرت نگی، میخوده بیجد. اینا همه ثابت شده است. آره آدمای معتبر و درستابی اومدن ثابت کردن. مثلا همین آقای دبیر که داشت ایشون آره داشت دعا و مناجات و چیز من میخوند. و چجوری ثابت کرد؟ هیچ چیزی که اومد توضیح داد، یه مصاحبه دیگه کرد و اومد توضیح داد که معلوم شد همه قضاوت اشتباه کردن. مثل من که الان قضاوت اولا که در در ابتدایی ترین قسمت توضیحات گفتن چه خوب که من اصلا گوش بدیم بهتره. آره بذار ببین چی گفته. خدا رو شکر فنی نیست، نگفتن فلانی مشروب خوره، خدا اینه که دنبال ناموس من با همین نمازه حال میکنن. خدا رو شکر ما واسه نماز به خدا واسه نماز کتک خوردیم. آخه این رو میگفتی کار چیز نکرده، زن مردم رو نگاه نکرده، ناموس مردم رو نگاه نکرده، کاری نکرده. سر نماز نیست، سر ریا و تزویر و دروغگویی و پدرسوختگی و بیشرفی و اینجور چیزاست. نه سر نماز. کی به نماز خوندنت کار داره؟ به کارت کار داره که نشسته بودی اون وسط داشتی این کار رو انجام میدادی عزیز دل. واقعیتش که من 48 ساعت پیش یه مصاحبه با تسنیم کردم، یه خجالت دوستان در اومدیم، همین ضد انقلابا. به اونا هم گفتم داشته باشید 48 ساعت یه بامبول درست میکنن. الان اینجا با شما داریم صحبت میکنیم، داشته باشید باز دنبال یه چیز دیگه داشته باشید. متوجه شدید؟ داشته باشید. اگر بخوایم راجع به ضد انقلابا حرف زده بودی، به خاطر همین ضد انقلابا الان برات داستان در آوردن. ضد انقلاب هر جوری بخوایم حساب بکنیم که ضد انقلاب تویی در واقع. هم ضد انقلاب زن زندگی آزادی هستی، هم با اون محاسبات قبلی خودتون حساب بکنیم تو اگر شانس می آوردن مردم، خودت بعد شانسی می آوردی همون زمانی که انقلاب قبلی اتفاق افتاده بود به پست اینا میخوردی که به جرم ریا و تزویر و دروغگویی و تمام این پدرسوخته بازی ها همون خلخالی ترتیبتو داده بود، نمیرسیدی به اینجاها عزیزم. ولی خب حالا به هر حال پس در واقع میشه گفت اینا همه به خاطر اینه که تو ضد انقلابا رو یا این جوانای مملکت رو که دنبال آزادیشون بودن اینا شاکی شدن از دست تو دیگه، میخواستن حال تو بگیرن. خب اول اون نماز مستحبی بود و من اون تایم بعد میخوندم چون ماه رمضان نیتی کرده بودیم که این تایم بخونیم. بعد واقعا هیچکی ندید من دارم میخونم، من بغل دستی خودم متوجه نشدم. هیچکی ندیده؟ تو اگه 1% فکر میکردی هیچکی نمیبینه این کار تو رو، محال بود این کارو بکنی. این 1. 2 بغل دستیت که چشاش زده بود بیرون. حالا بقیه هم بگیم ندیدن، یکی که اون ور سالن که دیده بوده زوم کرده بود ازت داشته فیلم میگرفته. کی ندیده بوده؟ تو مگه اینکه خودت انقدر سرتو کوبیدن به دوشک وقتی مثلا کشتی میگرفتی مخ جابجا شده و کلا نمیبینی نمیشنوی همینجا خوزه اول میگی. وگرنه اگر این کارا و این پدرسوخته بازیای تو رو نمیدید کسی، تو الان اونجا نشسته بودی که جات اونجا نبود که. اینا رو دیدن، این کاراتو دیدن گذاشتنت اونجا. نه به خاطر توانایی در مدیریت که. حالا اون آقایی که فیلم برداری کرد چون بعدش اومد پیش من
وقتی فیلمو گرفت اومد گفت من همچین فیلمی گرفتم، دیدم نشون داد به من 1 ساعت بعد از افطار که ما افطار رو کرده بودیم. همینجوری من کپ کردم، گفتم ببین من راضی نیستم و راضی نبودم، تو باعث شدی الان الکی من کتک میخورم. گفت نه خیلی فیلم خوبه. گفتم ببین به دل خود من نشست این کارو که یعنی چی؟ و تو چجوری منو پیدا کردی اونجا؟ چجوری پیداش کردن اینو؟ حیفون راضی هم نبوده، راضی هم نبوده، پیدا کردنش کتک خورده. آخه به دل خودش نشسته. یعنی یارو نشسته یک کلی برنامه‌ریزی از قبل، خودش هم گفته بوده من این ساعت، این روز، این تایم، این وسط جلسه باید این کارو بکنم، باز به دل خودش نشسته. خب معلومه که دیگه به دل بقیه هم نمیشینه. تو خودت میدونی چه پدر سوخته بازی و چه فیلمی رو بازی کردی اونجا و این داستانا رو تراشیدی، بعد به دل خودت هم نگاه کردی نه خیلی زایاست این، عجب این خیلی پوفیوزه این لولش. اینو بذارید واسه مرحله بعدی یا سیزن بعدی، این هنوز اینو بذارید واسه انتخابات ریاست جمهوری، اینو میشه پاکش کنی. بعد یارو گفته نه من پست کردم رفته، به دل خودش هم نشسته. آخه فقط یه چیزو میدونم، من همیشه به خدا گفتم خدای منو پاک ببر، انقدر گناه دارم. حالا تو این اینایی که اومدن هی نوشتن، تهمت زدن، غیبت کردن، اگر اونا درست بگن میشه غیبت، اگر اشتباه کنن میشه تهمت به من. در هر صورت دارن گناه میکنن، بار گناههای من داره کم میشه. شما رو میگه ها غیبت میکنی، تهمت بشین به همین خیال باش که بار گناهات داره کم میشه و تو همین جوری داری رهسپار بهش میشی. قراره که ببرن اونجا واسط فرش قرمز پهن کنن و به خاطر این کارهای خوب و قشنگی که میکنی و بار گناهات داره که میگه خبرنگار و خبرگزار و کسایی که راجع به موضوع کار کردن اینا پشت سر من غیبت کردن. مردی که پس کلا هر چی خبرنگار و تلویزیون و رسانه است دارن پشت تمام سیاستمدارا غیبت میکنن دیگه، وگرنه بعد همه صبح به صبح برن دنبال اینا روبروشون بگن همه حرف و خبرا رو، مخصوصا تو رو. اینا هم نعمته و کل قضیه این بوده. منم اصلا ناراحت نیستم، فقط مردم مراقب باشن، زود قضاوت نکنیم هم دیگه. کی گفته اصلا به جایش کسی گرفته بوده که تو ناراحتی؟ اصلا کسی فکر نمی‌کرده تو ناراحتی، که الان که گفتی هم بازم به هیچ جای هیچ کس نیست که ناراحت شدی. بقیه ناراحتن، مردم ناراحتن از دست تو به خاطر دورویی تو، ریا و تزویر و دروغگویی تو، بقیه چیزات. تو ناراحت نیستی، مردم چششونو وا کنن زود قضاوت نکنن. مردم چششونو که باز میکنن چهره کمربندشون هم وا میکنن، سر تا پا تو قهوه‌ای میکنن. دلت خوشه. برو خوش باش که بخشیدن گناهات تو همه. جانم چی دیگه از این بهتر میخوای؟ میدونی کیو داریم برای مصاحبه آنلاینی؟ کی؟ امینو یادته؟ یادت که باید باشه. امین برنده The Voice. بله باریکلا. چقدر خوب. حالا بچهای The Voice این هم در طول این مدت گفتن آقا این برنامه قبلا ضبط شده، این برنامه قدیمیه، 2 سال پیش ضبط شده فلان 20 سال ما همراه مردم بودیم در این مدت. باز دوباره این شبکه‌های دیگه و آدمای دیگه و افراد دیگه میومدن نه این مسابقه بی‌شرفیابیه، اینا بی‌شرفن. اینا چی میگین به جوونای این مملکت که خودشون در واقع با بدبختی و سختی اومدن خودشون رو به یه جایی رسوندن که دیده بشن، شنیده بشن. واقعا همشون هم نگاه بکنین تمام پیجاشون پر از همراهی با هموطناشون بوده در طول این مدت. همشون می‌خواستن صدای خفه شده ای رو که در کشورشون فرصت بروزش رو نداشتن می‌خواستن یه جوری نمایش بدن، می‌خواستن هنرمند هموطناشون باشن. بعد این همه توهین و بی‌احترامی. دمشون گرم که بالاخره برنامه خیلی خوبی رو هم ترتیب دادن. و خیلی اتفاقا این نکته جالبی که گفتی، امین هم در مورد همین صحبت میکنه، خیلی فعال بوده و امیدوارم که پای خط باشه. امین جان صدای ما رو میشنوی؟ امین جان سلام عزیز. سلام سینا جان، سلام شادی جان، خیلی خوشحالم میبینمتون. مرسی. ما داریم همون جایزه رو الان دارم من گوشه تصویر میبینم. اون گوشه جایزه رو بیار بالا ببینمش. پشت سرته. ببینیم واقعا به جایزه کم دور ازم. خیلی خب پس بگی بشه. اشکال نداره. انگشتاشو دیدیم بس. همین انگشتاش پیداست دیگه. میکروفونه. آره همینه. پولشو بگو چیکار کردی؟ پولش بگو. اونو که میدونیم همینه. دادی به همسرت، گفته بودی میخوای بدی به همسرت. ما بعد شاهد. من قول دادم که به همسرم میدم، ولی به محض اینکه جایزه رو دریافت کنم میدم به همسرم. ندادن هنوز جایزه رو بهت؟ هنوز همچنان. خب حتما یه کار بدی کردی دیگه. حتما یه کار بدی کردی به تو جایزه رو ندادن. گفتم حراج گذاشتن. جواب بدم مشخص میشه دیگه. آره دیگه ندادن هنوز واقعا. نه آقا MBC The Voice کجا؟ آقا جایزه برنده رو بدین دیگه یا بدین من بهش بدم. گفتن بودجه ندارن، این حراج گذاشته بودن مبلای ما رو.
مال ما رو؟ آره بتونن جایزه رو بدن. نه تو رو بعد اون وقت میگن اینا اینقدر پول دارن و نمیدونم فلان و بیسار ایناست. اینه وضعیت ها. ولی خب حالا اشکال نداره، پولو میدن بدین به من. بچهای ام بی سی کیه، کجاست اینجا، مسئولش کیه؟ بیاد آقا این پول جایزه رو بده به من اینو میدم به همسرش. آها مستقیم. مثلا مستقیم خودم پست میکنم میفرستم واسهشون. شما چرا ناراحت چی هستین؟ آقا سینا نماینده ما اونجا، خیالمونم راحت. من مخلصم هستم، خیالت راحت باشه. من حق تو رو از حلقوم هر کی باشه میکشم بیرون. امین جان بگو از پارسال دیگه، در واقع این پارسال این مسابقه پارسال بهت ندادم پولا. چیکار کردی تو؟ بگو ببینم. خیلی فعال بودی و دیدم ویدیوهاتو، کارهای جدید داده بودی بیرون هنوز، ولی همچنان به زبان انگلیسی میخونی ها؟ آره موزیکای فارسی بخون. آره من موزیک با گروه خودم خب خیلی فعالتر بودم این مدت، مدام در حال تولید موزیک بودیم، موزیک ویدیو بودیم. کار فارسی هم خب قطعا کار کردم ولی همچنان پستپون نگه داشتم تا ببینم که به چه شکلی میتونم اون رو منتشر کنم. خب تو که بهتره، یعنی فرصت خوبیه برای موسیقی اعتراضی و سبک موسیقی که میتونی در واقع صدای اعتراض باشی. به سبک کاری تو خیلی میخونه و راحت‌تر میتونی کار بکنی توی بخش فارسی و نتیجه هم بگیره با توجه به شناختی که مخاطب از سبک و توانایی و صدا تو هنجرت پیدا کرده. الان فکر می‌کنم فرصت خوبیه. حالا به زور نمیخوام بازارت کنم کاری انجام بدی، ولی نه متوجهم. اتفاقا میگم 2-3 تا کار الان آماده دارم که کارهای نهاییش انجام شده، منتها میگم فعلا برای پخش کردنش منتظرم تا ببینم به چه شکلی میتونم اون رو پخش کنم. یکی از کارهایی که داده بودی بیرون توی اینستاگرامت بود، سازهای ایرانی رو هم توش به کار برده بودی. از اون یه ذره برام بگو. آره کار آخری بود که با گروه خودم اوت آف موور پخش کرده بودم به اسم دژاوو. خب ما تقریبا میشه گفت از سال 2010 که با گروه خودمون شروع به کار کردیم و کلا تمام موزیکام به زبان انگلیسیه، ولی خب سعیمون این بوده که همیشه تو رسانه‌های بین‌المللی سعی کنیم خودمون رو مطرح کنیم. موزیک آخرمون چون از سازهای تلفیقی خود ایرانی استفاده شده و سنتور استفاده کرده بودیم، یک سر و صدای خیلی عجیبی هم کرد توی رسانه‌های بین‌المللی اون سمت و بازخورد خیلی خوبی برامون داشت. دیگه الان نوبت اون کاریه که سینا دوست داره دیگه، علاقه داره که بشنوه کار زن زندگی آزادی تو. برام بگو از اون. از من آره این کار رو تقدیم می‌کنیم به تمام خانم‌ها و زنان سرزمینمون که خب خودمون میدونید دیگه با توجه به شرایطی که پیش اومده چقدر حقشون پایمال شده. من تمام جوانایی که توی این راه جونشون رو از دست دادن، اسم این کار رانگ جنریشن بود که به همراه گروهمون سعی کردیم رانگ جنریشن آره نسل اشتباهی بسیار سعی کردیم ما هم به نوبه خودمون وظیفه خودمون رو در قبال این انقلاب انجام بدیم. دمت هم گرم. خیلی این کار زیبا رو می‌بینیم و می‌شنویم. ممنون ازت. دمت هم گرم. مرسی از شما.
خیلی تواناییش بالاست و خیلی خوبه. دمش گرم. ممنون ازت. دوستان عزیز اگر کلیپی دارین و میخواین که بیشتر شنیده بشه یا دیده بشه از کارهای هنریتون، لطفاً به کانال سوژه یاب در تلگرام بفرستین. میگفتی جان؟ داشتم میگفتم که من چرا صندلیم پایینه؟ چرا منو آوردین گذاشتین کف استودیو؟ هم ما باشی آقای من پیاده شو با هم سوار شیم. سینا دستش نبر بالا دیگه. نه خب بذار ببینم دستش دسته رو من گفتم بکنن بنزن دور. از قرار کردن. خب حالا ولش کنید. تو همین فاصله دوستان عزیز مهمون داریم امشب. بگو. نوازنده چیره دست، کار درست. به به. آزاده مقصودی. بازی چون این نکنی چشم من این تو چشم من نره. تکون نخو زیاد اونجا. الان یه چیزی میشه. این الان آزاده میره عقب. آزادی جان خب چرا این ویالون رو نمیدی بچه‌ها نگه دارن؟ چرا با ویالون از اون پشت اومدی؟ این ویالون آخرش این سیخش میره یه جایی که نباید بره. نه خدا نکنه. این ویالون خیلی مخصوصی هستش که از آقای فلوریان لیونارد گرفتم از لندن. میشناسمش. خب آره بهش زنگ بزنیم بگیم بیاد. آره یه چای بخوریم. یه چای نبات. خب این یعنی این ویالون عادی نیست. این ویالون پات درد میکنه؟ نه بابا. چون احساس کردم. نه. گفتم شاید ویولون خورد به پا. اصلا الان اینقدر احساسش رو میخواد بیان کنه راجع به این ویولون. کم استرس شده. این ویولون استرادیواری از آنتونیو استرادیواری که 1720 ساخته شده. 1720 یعنی 300 سالشه دیگه نه؟ 300 سالشه این ویولون. بله. خب پس با توجه به این قضیه بچه‌ها رو صدا کنید. پس اصلا نباید می‌آوردیش تو این اینجا نباید باشه این ویولون. چون این ویولون اشتباه شده. چنده اون وقت این ویولون؟ 10 میلیون. 10 میلیون چی؟ 10 نه خب 10 میلیون چی؟ 10 میلیون ریال؟ بریتیش پوند. 10 بچه‌ها بیاین. یواش زیاد بلند نگین آخه. بادیگاردش کجا میلیون پوند الان تو استودیوی ماست. بادیگاردش دست مهمون برنامه است. من بودم نمی آوردم تو همچین برنامه‌ای. برنامه تکون کرده. نه این برنامه به این خوبی من آخه خوبه برنامه‌مون راست میگی. خب 50 یورو بدین که بهت گفتم خوبه شاورتون دادم. خب الان این ویالون 10 میلیون پوندی که 300 سال عمرشه صداش چه فرقی داره با یه ویالون مدرن جدید الکترونیک؟ الکترونیک اصلا همینو بگو. این آخرش اینو میکنه تو حلقم. میخوای چوبشو بده من اینجا نگه دارم یا اونم بعد دست نمیدی هیچ کدومو؟ نه هیچ کدومو. یعنی مهمون با 10 میلیون پوند اومده تو استودیو همین ریختی هم میره. زیاد یعنی بیا اینجا من این نه من از همین فاصله به هیچ عنوان من با تو فاصله انقدر مثلا خیلی خوب من با همین رعایت فاصله مصاحبه رو ادامه میدم. صدای الکترونیک به خوبی نیست. ویولون صداش آخه مثل
مثل زنگ صدا میکنه. همین بزن تا آخر مصاحبه. بزن. عجب صدایی داره. همینجور نگه دار تو دستت، نمیخواد. خب تو کی علاقه‌مند شدی به موسیقی؟ من که راستشو بخوای 6 سالم بود، خب تقصیر بیژن مرتضوی شد که من شروع کردم به ویولون زدن. والا برادرم میخواستش ویولون بزنه چون که یه عکس بزرگ از بیژن مرتضوی تو اتاقش بود. خب با ویولون سفیدش، لایف ات گریک تئاتر یادم هست. گفتش مامان منم میخوام ویولون بزنم. رفتیم پیش سازنده ویولون، منم گفتم هرچی که برادرم میکنه منم میخوام. برادر بزرگتره یا برادر کوچیک‌تر؟ بزرگتر. منم میخوام بکنم دیگه. چرا من نکنم؟ ما هم رفتیم ویولون گرفتیم با امروز اینجا نشستم پیش شما براتون میزنم. و برادرت دیگه ادامه نداد به ویولون؟ چرا یعنی از هابی. یعنی چند تا بچه این تو خانواده؟ 3 تا. برادر بزرگترت گفت میخوام ویولون بزنم. بله. رفت ویولون بگیره، تو خودت هم ویولونا رو دیدی، علاقه‌مند شدی به ویولون و تو شروع کردی به ویولون زدن و تو شدی یه ویولونیست کار درست چیره دست. اون شد واسش هابی. بله. همینه فرق پسر و دختر. و تو رفتی تو موسیقی کلاسیک؟ بله. تو اتریش؟ نه، تو لوبک، تو آلمان. بله. الان تو کلی اونجا واسه خودت اسمی در کردی خانم. Schon so etwas wie ein richtiges Wunderkind. Warum? Das sagt uns Claudia Heidolf. Kein Lampenfieber, keine Spur von Unsicherheit, einfach nur Konzentration. Sobald Azadeh ihren Geigenbogen ansetzt, scheint es, als sei sie mit ihrer Geige zusammengewachsen. Die gebürtige Lübeckerin steht gern als Solistin im Rampenlicht. متولد ایران هستی یا همون آلمان؟ آلمان به دنیا اومدی و همونجا هم بزرگ شدی. بله. یعنی هیچ وقت ایران نبودی؟ نه، فعلا هیچ وقت هم نرفتی؟ فعلا نه. میدونی نمیتونی با این ساز بری روی استیج تو ایران؟ بله. خب خوبه که همین که میدونی میدونی که با این ویولون هم نباید بری اونجا. بهتره که نه. آره. همه اینا رو بدون بشین بریم یه سر اتاق فرمان برمیگردیم. همچنان در خدمت مهمون کاردرست آزاده عزیز هستیم که ویولونش رو همچنان دو دستی چسبیده. حقم داره. آزاده جان این بطری آب شما بود اینجا افتاد، ببخشید عذرخواهی میکنم. تو برای هنرمندهای شناخته شده هم کار زیاد کردی و همکاری داشتی، درسته؟ حتما. خب یه چند تاشو واسمون تعریف کن، شرایطشو بگو، چه جوری این اتفاق افتاده، چه حسی داشتی؟ مثلا من 15 سالم بودش نایجل کندی رو میشناسی؟ It's one of the بله، یعنی بزرگترین، یکی از هنرمندای بزرگترین دنیا هستش از لندن که 15 سالم بودش. بکستیج مثلا رفتم گفتم شما همینجوری رفتید پشت صحنه؟ همینجوری بعد کانسرت گفتم شما یه زیگنتور به من میدید لطفاً. بچه بودم دیگه. خب گفتش حتما. ویولونم دستم بودش، گفتش این ویولونه؟ گفتم بله. ورداشت رفت توی اتاق دیگه، منم پشت سرش رفتم گفتم چی میخواد از من؟ گفتش بزن برام، ویولون بزن برام. جدی؟ واقعا. به همین راحتی؟ همینطوری. یعنی تو رفتی پشت هم نبود هیچ استیج، بک استیج، پشت صحنه به عنوان یک شانسی بود. یکی از کارهای کلاسیک تو براش زدی دیگه. بله. چون تو بیشتر کلاسیک کاری. خب بعد چی شد؟ 14 رو زدم کمی الان. آره. بعد منجر به همکاری شد. بله، به من تلفنش رو نوشت. من فکر کردم این تلفنش فیکه، اصلا محال ممکنه. راستی نیست این تلفن شمارش. خب بعد اومدی خونه به مامان بابا گفتی مثلا اصلا چه اتفاقی افتاد؟ برادرت که اون می‌خواست ببین اون چه حسی داشت؟ از حسودیای اون بهم بگو. نه خیلی خوشحال شد. واقعا شد؟ آره من بهش 15 سالت بوده، برادرت چند سالش بوده؟ یه 15. برادرت 24. 24.
نه بهش ببین من بهش 100 یورو دادم گفتم حسودی نکن. آفرین. آها خب ببین من میگم دیگه باید راهکار جلوگیری از حسودی رو پیدا کرد. 100 یورو خوبه بیشتر نگرفته. خب حالا اون قطعه‌ای که دیگه بعد منجر به همکاری شد. یعنی باش همکاری کردی؟ بله. چند ماه بعد زنگ زدش گفتش فردا بیا کان. باشه حتما. مامان بابا هیچ چیزی نداشتن، مخالفتی نداشتن، مثلا بابا بگه نه دختر کجا پاشی بریم مثلا کن با یه نفر آرتیستی که نمیشه. مامانم که خیلی خوشحال گفتش بیا بریم، خودش هم بلند شد رو بعد با من درود بهش که اونجا نشسته. مامان اینجا نشسته تشویق کنید. یه همچین هنرمندی رو تحویل جامعه داده. تحویل جامعه آلمان داده. اومده که مثلا تحویل جامعه اگر ایران داده بود هیچ وقت به اینجا نمیرسید، چون نمیذاشتن که بیاد روی صحنه اجرا کنه و بزنه که. خیلی ممنون مامانی. 100 یورو بیا. فضل بخشش میکنه. تو که هرچی پول در میاری رو که باید بدی به اینون به خاطر حسودی نکردن. به خاطر اونه که من این ویولون نمیتونم بخرم، به خاطر اون دیگه. خب این ویولون تو ویولون خودت چه جوریه؟ من ویولون خودم ندارم. ویولون خودت نداری؟ نه. اونو که دارم از سوسایتیه، بعد تا سپتامبر پسش بدم. خب دیگه ببینیم چه جنسی لازمه. خب این ویولون میخوایم این ویولون رو تبلیغ کن، پروموت کن، یکی بخره شاید. یکی اول بزن صداشو درست اول بزن بشنویم. قشنگ یه چیز باحال بزن حال کنیم. باحال یعنی یواش تند. شادی خانم. باخ. 14 باخ و پردوش. این صداش واقعا مثلا با اون بچه‌هایی که میان کمک مثلا ویولون میزنن متوجه میشین دیگه فرقش رو. از اینا بیارید. پس دیگه الان باید این بگی این ویولونو باید چیکارش کنیم ما؟ چیکارش می‌خوای بکنیم؟ یه اسپانسر درست حسابی 10 میلیون پوند 10 میلیون کی داره بیاد بره. حالا یعنی واقعا راه دیگه ای نیست برای اسپانسر شدن، یعنی فقط یا 10 میلیون یا یه گزینه دیگه ای میخوای بذار جلو پای جان. چی گوشکوب که نمیخوان تای جیب جان ندارم که من 10 میلیون که بخوام اسپانسر. نداری؟ نه عزیزم تو داری؟ بده من بعدم بده. چقدر داره؟ 20 میلیون؟ بذار ببینم حالا اگه من به دلار که من میلیاردرم. چیز ببخشید به تومن. نه ریال. از ایران میتونم ببرم شروط بدم. پروژه ها و کارهایی که در آینده داری، چه کارهایی میخوای بکنی؟ چه پروژه ها و کارهایی رو در آینده داری که قرار انجام بدی و خودت هیجان زده هستی برای انجامش؟ فعلا یه پروژه در لوکداون چی میگن به دنیا آوردم یا خلق کردی. بله. بچه رو به دنیا میارن. حالا تو کرونا یا در مواقع دیگه. هر زمانی میشه بچه رو به دنیا آورد. ولی این پروژه شما بله. اسمش هست مونباخ که ما باخ میزنیم، موزیک باخ میزنیم و موزیک ایرانی از پوران و موزیک لاتویایی، چون که پیانیستم آندیس از لاتویا میاد. که ما مثل یه پلیلیست میکنیم، یعنی با باخ شروع میکنیم مثل یه ترانزیشن میکنیم مثلا موج دریا it's a journey چی میشه؟ یک سفر میکنیم با موسیقی و از سفر بله تا ماه با برگشتنه و وقتی موزیک رو برمی‌داریم.
خب این حال ببین، پروژه‌ای بوده الان- که توی کرونا خلق کردی و در حال اجراست الان یا بله. قراره؟ نه حالا یعنی ما دربارش فکر میکنیم که یه آلبوم یعنی ریکورد کنیم و خب. بله برای اون ریکورد هم مثلا یه ویولون خوب لازم شد دیگه. خب ببین الان باید یه کاری بکنیم که هم ما به حال بیایم هم بیننده ها. چی برامون در نظر داری؟ همون بیژن مرتضوی که به این روز انداختتش به نظر من به نظر بهتره. من شما که برو بریم. تشویق بفرمایید. بسیار عالی، بسیار عالی. اینم بگم بیژن جون اگر این برنامه رو دیدی، این هنرمند جوون عاشق کارهای شما بوده و از طرفدارای قدیمیته. حالا اگه احیانا خواستید همکاری بکنید توانایی بسیار بالایی داره و هوای هنرمندای جوون رو باید داشته باشیم. این از این. دوستان و همراهان، من در این مدت توی کانال تلگرامم خیلی فعال بودم و کانال تلگرامم رو اینجا معرفی میکنم چون راه ارتباط مستقیم و تلگرام در نظر گرفتم که همین الان مثلا میتونم بردارم و یه وایس واسه شماها اینجا بفرستم، واسه اینکه خیلی هم کول و خودمونی و خیلی هم کول و خودمونی. به قول شادی خانم ما خیلی مخلص همه شما هستیم و دمتون گرم. آقا بپیوندید به ما. این از این مال تلگرام. حالا مال قیل تلگرام یوتیوب MBC پرژیا، تلگرامش، فیسبوکش، اینستاگرامش، توییترش. برنامه رو به صورت تیکه تیکه و یه تیکه میذارم برای تماشا. کانال یوتیوب من پشت صحنه ویدیو و حالا ویدیوهای مخصوص یوتیوب رو میتونید دنبال بکنید. تلگرامم که گفتم دیگه بپیوندید. پست مربوط به برنامه امشبم توی پیج شادی اینستاگرام و پیج من کامنت بذارین زیرش و نظرتون رو بنویسین، انتقاد، پیشنهاد یا هر چیزی که به ذهنتون میرسه. بسیار عالی. شبتون بخیر.